ساکت باش. بیا اینجا. بیا. اسمت چیه؟ اسم من آسیه است. آسیه. آسیه، اسم تو عوض کن. عوض کن. میدونی معنی اسمت امیده؟ اینجا هیچ امیدی منتظرت نیست. توی این خونه اسم همه زنها اشتباهه. اسم من ناز بود. خیلی به اسمم پوز میدادم. هیچکی نازاش ناز کنم. هیچکی. و بیبی جنت بیبی قبلا زندگی خودش جهنم بود، بعد اون زندگی بقیه را براشون مثل جهنم کرد. تو اسمتو عوض کن. تو اسمتو عوض کن. از اینجا گم شو. زود باش. گم میشی یا من باشم بیام؟ خیلی عذر میخوام، ببخشید. اصلا منو مهم نیست. ببخشید، خواهش عیبی میکنم. نداره، عیبی نداره، مهم منو نیست. ببخشید. آروم باش، آروم باش. حالا میخوای همینجا وایستی؟ برو. و تو بیا اتاقم. شما بریم بیبی، من یه ذره بابجی کار دارم. زود بیا. چشم. آبجی حالتون چطوره؟ چند روزه که اومدی اینجا ولی به خواهرت حتی یه سرم نزدی. چند بار اومدم اتاقت ولی خواب بودی. خب بیدارم میکردی. من فقط برای گذروندن وقت هم میخوابم. تا که اینجا میمونی؟ دیگه همینجا میمونم. چرا؟ اینجا چی داره؟ ببینم یادته؟ بچه که بودیم بازی مدرسه رو بازی میکردیم. تو معلم میشدی و من دانش آموزت. حالا واقعا میخوام یه مدرسه اینجا باز کنم آبجی. به هم کمک میکنی دیگه مگه نه؟ اونجا بهشون چی یاد میدی؟ چی درس میدی؟ اینکه زمین یه فقیر رو چطور به زور ازش بگیرن؟ یا اینکه یه دهقان بیچاره رو برای یه مشت گندم چطور بکشن؟
یام بزنه. یه آدم نجیب چطوری چشم بد داشته باشن آره؟ یام شوهر یه زن مظلومو چطور زنده دفن کنن؟ تو چی درس میدی؟ چی یادشون میدی؟ میخوام همین طرز فکر رو تغییر بدم آبجی. گوش کن. اون دختر آسیه که هست به اون بگو که اسمشو عوض نکنه. یعنی الان عوض نکنه. ملتانه. میخوای مدرسه باز کنی نه؟ همونجا درستش کن. اینجا مدرسه باز میکنم بیبی. توی همین روستا. پس پسرم باید منتظر مرگ من باشی، چون تا وقتی من زنده‌ام نمیذارم توی زمین‌های اینجا تو مدرسه ای رو افتتاح کنی. خداوند همیشه سایتون رو بالا سرمون نگه داره بیبی. من نه دیروز زمینای شما رو میخواستم و نه امروز میخوام. اگه فرش نداشته باشم روی حصیر میشونمشون. اگه سقفی پیدا نکردم زیر سایه درخت بچه ها رو درس میدم. اما مدرسه باید همینجا باشه. ببینید بیبی، من فقط میخوام دست شما بالا سر ما باشه و خب همین. سلام علیکم. خدا رو شکر. تو چطوری؟ کی؟ مامان؟ چی شده؟ پیش دکتر بردینش؟ دکتر چی میگه؟ باشه، بده باش حرف بزنم. نه، ولش کن. هر وقت بیدار شد بهم زنگ بزن. آره، امروز نه، یه روز دیگه. خداحافظ. چی شده؟
حال مامانم خوب نیست. مریض شده. پس برو اونجا 3-4 روزی اونجا بمون. وقتی حالش خوب شد بیا. اینجوری خیال تو هم راحت تر میشه. چطور برم؟ خونه که اساست. شاهزیبم اومده. هر روز اینجا مهمون رفت آمد میکنه. عده سکینم هستش. آره حق با خودته. اما خب عیادت مامانتم خیلی مهمه عزیزم. من با بیبی حرف میزنم. تو وسایلاتو حاضر کن. شما نمیاین؟ چرا؟ شاید منم بیام بهشون سر بزنم. فعلا تو برو اونجا. برو صادقم با خودت ببر. منم بهش میگم که کوثرم میره. چی شده؟ چیزی نیست. خیلی خوب. بهتره من برم. ولش کن. تو نمیتونی این کارو بکنی. بدش به من. دارم تلاش میکنم خاله. آره میبینم چطور تلاش میکنی. فکر کنم تو هیچ وقت این کارو نکردی. به کار کردن اصلا عادت نداری. زن داداش هیچ وقت نمیذاش کاری کنم. میگفت تو عزیز منی، درست مثل مونا. خیلی منو ناز میکرد. الان که فکر میکنم نباید اینقدر ناز منو میکشید. آخه میدونی خاله، رفت؟ خاله تو کجا رفتی؟ همینجا بودم. چی میگفت؟ هیچ حرفی نزدم اما خاله نگاهش به من خیلی عجیب بود. نمیفهمم چی میگی. خاله من یالا سری باش، به کارت برس. بله خانم. کجا بودی؟ بیرون بودم. یه خبر تازه و داغ براتون آوردم. بگو چه خبری آوردی؟ اگه خبر مهمی هست بهم بگو. الکی وقتمو هدر نده. خانم یه خبر خیلی مهم و تازه است. اون سکینه خانم که هست سر قبر آقا هورنگ رفته. این کجاش خبر مهمیه؟ آقا شاه زیب و سکینه خانم با هم به خونه برگشتن.
هر دوتاشون با هم بودن. خودم دیدم. خب این خبر کجاش مهمه؟ فراموش کردین خانم. سکینه خانم هنوز توی عده‌شون هستن. فردا اگه مردم حرف در بیارن چی؟ بگین. بزرگش نکن. سکینه اونو پسر خودش میدونه. خانم اون زمانی پسرش بود که آقا اورنگ هنوز زنده بود. از آسیه خبری نیست؟ توی حیاط با آقا شاهزیب یه برخورد کوچولو داشتن. بیبی هم دید. بعدش تموم. اونو به اتاقش فرستاده. دارم میرم خونه خودمون. میرم عیادت مادرم. به زنداداش زینتم میگم یه خدمتکار جدید پیدا کنه. تو رو هم شوهر میدم. به درد هیچ کاری نمیخوری. نه خیر خانم، اینجوری نگو. منو از اینجا بیرون نکن. باید این کارو بکنم. تو دیگه اینجا به هیچ دردم نمیخوری. مامانت از تو بهتر بود. همیشه با یه خبر داغ میومد. خیلی زود از این دنیا رفت و تو نفهم گیرم افتادی. چه جور خبری میخواین؟ مگه نمیدونی؟ میدونم خانم، اما آقا جهانزیب خیلی آدم درستیه. هیچ کاری نمیکنه. خبر دروغ نمیتونم درست کنم دیگه. اما میتونی کاری کنی که خبر واقعی باشه. عمه حال مامانم خوب نیست. اگه اجازه میدین من برم. تا شب برمیگردم. مگه زنداداش چش شده؟ همین دیروز باهاش حرف زدم. حالش خوب و سالم بود. سمیرا تماس گرفته بود. میگفت فشار خونش بالا رفته. دختر کوچیک است و دردونه. زود دست پاچه میشه. حتی اگه موضوع کوچیک باشه. من فکر کردم برم دلداریش بدم. برو. سلام منو هم به مامانت برسون. چشممه. خداحافظ. داره میاد. گوش کن. تو با من نمیای. چرا؟ گرگو و بره رو نمیتونم تنها یک جا کنار هم بذارم. گرگو و بره؟ دارم از جهانزیب و آسیه حرف میزنم.
خانم من که درکتون نمی کنم. شما هم میخواین گرگ اشتباه کنه، هم میخواین گرگ فرصت اشتباه کردن رو پیدا نکنه. خفه شو. اگه تو چیزی رو درک میکردی لازم نبود هر چیزی رو بهت توضیح بدم. شیش رنگ حواستو جمع کن. اینم یادت باشه کسی نفهمه حواست به اونایه. عمه فکر میکنه تو قراره با من بیای. فهمیدی؟ بله فهمیدم. برو. باید حواس غلام رسولم یه جوری پرت کنم. بگو زلیخا. الان نه، عصر میام. تا وقتی تو برگردی. باشه درسته. خدا نگهدار. منم امشب دیر برمیگردم خونه عزیزم. خاله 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 کجاست؟ کدوم خاله؟ خاله شیما دیگه. تو همیشه میگی خاله، منم از زبونت گفتم خاله، از این به بعدم بهش میگم خاله. حالا اون کجاست؟ آقا اون داره لباس میشوره تو حیاط پشتیه. که اینطور صحیح. تو میتونی چای دم کنی؟ نه خیر آقا. عالیه. هیچکی تو این خونه نمیتونه چای دم کنه. بیا من چای دم کردن رو یادت میدم. آقا من؟ آره تو. اینجا من کسی دیگه هم هست. ببین تو این خانواده‌ای که میبینی به اسم چای همش برای من شیر دم میکنن، ولی من چای اصلی رو دوست دارم، واسه همینم میخوام بهت یاد بدم دیگه. حداقل تو یکی برام درست کن. بیا بیا دیگه. چشم. چت شده دختر؟ بیا دیگه. موجودی حساب شما برای برقراری تماس کافی نیست. الان وقت شارژ نداشتنه. برو خونه خاله بتول. چشم خانم. اینو از طرف من بده. بهش بگو من فرستادم. از طرف من پرنده آزاد کنه. ماشینم ببرم خانم؟ نه، من همینجا منتظر میمونم. تو برو. حرفمو گوش کن. آروم تر برو. عجله ای نیست. چشم خانم. قبلا بیبی غذا درست میکرد، اما الان زن داداش غذا درست میکنه.
دستپخت زنداداش خیلی خوشمزه است. اما الان نمیتونم بهش بگم چون غمگینه. غذا زمانی خوشمزه است که یه عضو خانوادت درستش کرده باشه. حالا تو هم عضو این خانواده‌ای؟ خیلی خوب، اینجا رو داشته باش، خیلی مهمه. برای 2 لیوان چای حداقل باید یه قاشق چای خشک بندازیم، وگرنه این چایی دیگه چایی نمیشه. با دقت دیدی دیگه مگه نه؟ باید همینجوری برام درستش کنی. متوجه شدی؟ مبشر، چرا به من گفتی بیام اینجا؟ اومدم به خاله و مونا تسلیت بگم. نمیتونستم خونت بیام. تو خونه دروغ گفتم اومدم. برای چی میخوای بهم تسلیت بگی ها؟ بگو. فریده چطوره؟ زنده است. یه مرده متحرک شده. دیوونه شده. داره همش دنبال مامان و مونا میگرده. هر فرصتی که گیر میاره از خونه میزنه بیرون. این منم که مجبورم برم دنبالشو برش گردونم خونه. الان کی پیششه؟ خواهرش از شهر اومده. اونا کمکش میکنن. پس تنها نیست. آره. اگه کاری از من برمیاد به هم بگو. مامان یا مونا رو میتونی دوباره برگردونی پیشم؟ آره؟ اونا رفتن. اونا رو نمیتونم دوباره برگردونم. ولی اونایی که زندن براشون هر کاری لازم باشه میکنم. دستور بده. برای آسیم هر کاری بتونم انجام میدم. فقط بیا گاهی وقتا همو ملاقات کنیم. الان جواب نده. بهش فکر کن و بعدم بگو. عصر بازم میام.
بفرمایید، اینم از چای درست شد. بیا اینو برای تو درست کردم، بخور. بجام دیگه. خب من میرم تو اتاقم میخورم. گفتی اتاق، یادم اومد. من با بیبی حرف میزنم. تو دیگه توی اون اتاق نمیمونی. اون اتاق دیگه جای موندن نیست. تو اینجا چی کار میکنی؟ بیبی من آوردمش اینجا. تو برو اتاقت. بیبی اشتباه از اون نیست. داری چی کار میکنی؟ رگمو باهاش بزنم؟ بیبی حرفمو گوش کنین. این باشه، خیلی خوب. من رفتم. از کی پرسیدی اینجا اومدی؟ آقا کوچیک گفتن چایی درست کنم. برو. به شیما بگو زود بیاد اتاقم. الان. چشم. اومدیم بیبی خانم. شیما اومد؟ بله خانم. شیما، من بعد همه کارای تو رو آسیه میکنه. اما خانم خب اگه متوجه بشم که کاری میکنی، مطمئن باش آسیه رو تنبیه میکنم. اما بیبی اون خیلی خوب، بهش یاد میدی که چه کاری رو چطور انجام بده. بیرون بیام باید این سر کار باشه. گامشین. نمیفهمم چه نیازی بود که تو آشپزخونه بری. من ات کرده بودم که خاله شیما خب چی کار میکردم؟ آقا کوچیک گفتن. چی شده شیما؟ آبجی سکینه، شما برین و با بیبی به خاطرش حرف بزنین. مگه چی شده؟ همه ای کارای منو بیبی امروز به این سپرده. حتما یه اشتباهی کرده. آقا کوچیک بهش گفته و اینم باهاش رفته تو آشپزخونه که چایی دم کنه. این که تقصیری نداشته. توی این خونه همیشه تقصیر از زن هست. اشتباه کردی پس
تاوانشم بده. خاله شیما ولش کنین. به خاطر من التماس نکنین. کارا رو به هم بگو وگرنه بیبی عصبانی میشه. ولم کن. عصبانیت به جای خودش درسته بیبی، اما اینم مهمه وگرنه عفونت میکنه. چرا اینقدر لجبازی؟ شما هم لجبازین. داری مقابل من وای میستی؟ مقابلتون وای نمیستم، لج میکنم. و میدونین با شما لجبازی میکنم چون شما با هم لجبازی میکنین. اگه با کس دیگه ای لجبازی کنم این درست نیست. اینقدر لجبازی نکن پسر. باشه، شما عصبانیتتون رو کم کنین، منم لجبازیمو کمتر میکنم. من اگه عصبانی نشم اینجا به هم میریزه. همه هر کار دلشون خواست میکنن. خب درسته، بذارین آزاد باشن. چرا باید بهشون زور بگیم؟ بهتر نیست زندگیمونو با خوشی بگذرونیم؟ یا با هم مهربون باشیم؟ مردم به هم میگفتن که آدمای تحصیل کرده ترسو میشن، اما من قبول نمیکردم. اما حالا فکر میکنم درست میگفتن. من نباید اجازه میدادم درس بخونی. من ترسو نیستم و درس خوندن کسی رو ترسو نمیکنه، آگاه میکنه، یاد میده که درست چیه و غلط چیه. و خب میدونین شما چی میخواین؟ شما چی میخواین؟ که من اسلحه به دستم بگیرم و برم بیرون و به مردم زور بگم؟ آره؟ زناشونو اذیت کنم و بچه‌هاشونو بترسونم و آزار بدم؟ بعدش شما بگین پسر من خیلی شجاعه. بیبی شما منو با محبت فرستادین که درس بخونم و حالا برگشتم. از من توقع حماقت و نادونی که ندارین. اگه تو فکر کردی که با زدن اینطور حرفا منو واسه مدرسه ساختن توی اینجا قانع میکنی، پس اشتباه میکنی. من باهاتون راجع به مدرسه حرف نمیزنم. پس؟ به اون دختر ظلم نکنین. شما اونو به عنوان عروس آوردین توی این خونه، پس همون جایگاهو بهش بدین. فکراتو کردی؟ در چه مورد؟ همون سوالی که ازت پرسیده بودم. میخوای بازم بشنوی؟ میگم گاهی وقتا همدیگر رو ببینیم، در عوض از آسیه خوب مراقبت میکنم. اون دیگه برای ما مرده. همینطورم ما. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.